درود بچه‌ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدین. امیدوارم که حالتون خوب و درجه یک باشه. امروز اینجا این با یه موزیک دیگه، یه موزیک ویدیو فکر میکنم، یا ایناست که فقط چند تا تیک عکس داره، نمیدونم حالا. ولی خب با یه موزیک ویدیو، آفیشال موزیک ویدیو نوشته، با یه موزیک ویدیوی دیگه از دورچی به اسم میلیون. و یه چیزی که مطمئنم اینه که تمام این کریدیت دارم احتمالاً نتونم بخونم. یه نگاهی بهشون انداختم، واقعا هیچ کدومشون نتونستم بخونم. موزیک پرودوسر تریچ پیا، ببخشید واقعا اگه دارم اشتباه میگم، اصلا نمیدونم اینو چجوری خونده میشه. تریچ پیا، بیت پرودوسر وان آجگار، نمیدونم به خدا. پرودوسر امتین و پروژیکت منیجر هم آردا. بریم ببینیم که کار چجوریه. 2 دقیقه و 13 ثانیه است، کارهای کوتاهی که بیشتر وقت از دورچی داریم، یکی از اون کاراست. بریم ببینیم که چجوریه. خیلی وقته من نمیدونم، کلن زیادی از کارهای دورچی رو ریاکشن نرفتم، ولی بریم ببینیم که این چجوریه. تازه منتشر شده، فکر کنم همین دیروز اومده. بزنید لایک و ساب و زنگوله و این چیزایی که خودتون میدونید، بزرگترین حمایت و بزرگترین منبع انرژی واسه من. بریم که کار داشته باشیم. من اگر از خودم تعریف نباشه، من فکر کنم دیگه مثل من نمیاد. از آن این فکر کنم مسئولی چیزی بود، یا نمیدونم یه بند خدای دیگه بود، اصلا مسئول نبود. یارو میگه تعارف نداره، ولی فکر نکنم دیگه مثل من بیاد. من اگر از خودم تعریف نباشه، من فکر کنم دیگه مثل من نمیاد. از آن فرصه بیا پشمون بی تو مثل من نمیاد. از آن فرصه بگیرو الان بعد فرصه نمیدونم بسن بعد بشی الان پر فرصه بگیرو بازم نمیگم ببینم. من صدا رو واقعا باز نکردم، ولی صدایی که دارم میشنوم مثل تصویر پاره است. تصویر هم انگار نمیدونم با چیز رکورد کردن، خیلی این افکتی که روش گذاشتن نمیدونم، حتی نمیشه بهش گفت قدیمی، نمیشه بهش گفت نوستالژی یا از این پوسیده ها، یا فقط سیاسفید صرفا، اصلا نمیشه از اینا رو بهش گفت. یه افکت خیلی خیلی خاصی روش داره که خیلی همه چی رو مثلا سابیده کرده. ولی صدای چرا اینجوریه؟ گوشم احساس میکنم صدای مثلا اسپیکر وقتی صداش تا ته زیاد باشه، کار بی کیفیت باشه یا باند بی کیفیت باشه، یه همچین صدایی میده. اینم اونجوریه، با اینکه صداش تا ته باز نیست و اسپیکر هم بی کیفیت نیست، یعنی هدفون هم از عمده. این تیکش خیلی جالب بود. ببین اون صداهایی که میاد بک وکال، اونا داره کورد داره، اون کلمه ها رو نمیدونم چجوری باید استفاده کنم، اون قافیه رو، اون حروف آوایی اصلی قافیه رو به صورت کورد میاد. نگاه بچه رقم از آن این کلمه موافقه که میگن نمیدونم، ناخودآگاه خندم میگیره، کار با حالی ها. فقط ها یاد چیز افتادم، یاد این چند وقت پیش سر یاد خیلی حرف ها افتادم، سربطی به این های ندارن ها. یاد اون حرف هایی که بهرام زده بود، یاد اتفاقی که واسه خود دورچی افتاده بود، یاد اون لیک شدن و اون داستان عجیب غریبش، یاد حتی رز که هم پسر، فکر کنم پسر خالشه و هم پدر بزرگش فوت شده، بهش تسلیت میگم. و اصلا نمیدونم چرا به اینجا رسیدیم، چی شد که به اینجا رسیدیم، ولی خب یو یاد این بخشایی که باهاتون اصلا در میون نذاشتم، اصلا هیچ صحبتی با هم نکردیم راجع بهشون رو یاد اون افتادم.
به چی میده نخمد علامون نلوکو باشو لوکو بجور عقبم ازم مرافق و هی بگی به چی رو اون نمیران اون نلالان بد به چی واسه میران بگی بقیه سکوت میدم ایران بقیه چم کار داره بزر بیا تا زندگی و نی زندگی و نشد ایچ وقت الانم این زندگی و الان حالم و دک نکنی و مهم نی واسم اسم سری و بد به چه گیره بر گیره بر الان حالم و دک نکنی و مهم نی واسم اسم سری و بد به چه گیره بر گیره بر بد شدم پیره من پیره من بعضی وقتا این حس رو خیلی شدید نسبت به خودم دارم که بد شدم پیره مرد. واقعا بعضی وقتا نمیدونم چرا اینجوری شدم. نفهم پیره و الان گیره و خیلی گرونم بد باسم دیره و نه چاقال ندارم هم فاز دیله و ترک بدم پنی میله پیله و فاز دارم چاقال و گازش رو بگیره خطه چاقی فاسته 5 میل چی؟ ندارم هم فاز دیله و ترک بدم پنی میله پیله و فاز دارم چاقال و گازش رو بگیره خطه چاقی فاسته بگیر و نه بگم فزنی حفت نیه و سمتم حفت نیه و از همون جایی که گفتم میشه تقریبا حرفاشو فهمید دیگه نمیشه حرفاشو فهمید. چی میگی داشت؟ موزیکه با حاله برد این ترکش از اون حالت خیلی شدید تو هم خوندن و واقعا نمیفهمیدیم چی میگه یکم کمتر شده بود، یعنی یه چند درصدی سعی کرده بود انگار واضح‌تر چیزا رو بگه، یعنی ما راحت‌تر مخاطبش بفهمه. این احساس می‌کنم از عمده، چون قشنگ خیلی پیشرفت داشته تو این که واضح‌تر بگه. حالا بعضی از کلمات رو که من نمیفهمم بیشترش، البته به خاطر اینه که من خیلی وقت دورچی گوش نکردم، اصلا کلا لفظا این چیزا رو خیلی وقت اصلا پرت شدم ازشون، برای همینه که دارم اینا رو نمیفهمم. اینا کاملا میشه فهمید که کلماتی که قبلا استفاده میکرد واقعا تشخیص دادنش کار حضرت فیل بود، الان داره راحت تر میگتشون. خیلی دوست داشتم که یکم صحبت کنیم راجع به اون اتفاقاتی که افتاده، خصوصا صحبت های بهرام و این چیزا، ولی خب من هم ویدیوی راجبش رکورد کردم و دنبال کردم و کاملا دنبال کردم، ولی ویدیوی راجبش رکورد نکردم، چیزی هم نگفتم. ولی اگه کوتاه بخوام بگم، به شدت موافق هیچ کسم و به شدت مخالف بهرام، هیچ ربطی هم به کریرشون نداره، ولی چیزی که هست اینه که بهرام رو صرفا یه گمراه میدونم، صرفا، نه اینکه مثلا آدم وصل یا هر چی که بد باشه بخوایم بهش بچسبونیم، نه، فعلا ناخودآگاه یه تمایلی اینوری به چپ ووک پیدا کرده که افتضاحه. اینا تمونده های مارکسیستان. بگذاریم، اینا توی این حوصله این ویدیو نیست، یه ویدیو خیلی کامل میخواست که نمیدونم چرا انجامش ندادم، نکردم این کارو، این صحبت ها نکردیم با هم، و اینا خیلی دیتیل دوست داشتم بررسی کنیم صحبت هاشون رو تا بهتون بگم چرا از کجا میگم بهرام این سمتی رفته و آدم بدی نیست خودش، و چرا اینقدر داره اشتباه میگه و چرا هیچ کس داره درست میگه. هرچی هیچ کس به ساید درست متمایل شد، بهرام به ساید اشتباه متمایل شد، هم تو کریرش بهرام، هم توی کلن انتخاب سیاست هایی که تا
سلیقه سیاسیش بخون. مراقب خودتون باشید، خیلی عشقی تو دیو بدی. گود بای.